This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 15. بشنوید و تکرار کنید. از پارسال تا به حال چندین بار این فیلم را دیده است. از کی تا حالا پسرتان را ندیده اید؟ از 2 سال پیش تا حالا او را ندیدم. او تا به حال به این کشور نیامده است. هیچ وقت دروغ گفته اید؟ خیر، هرگز دروغ نگفتم. از فروردین گذشته تا کنون 3 بار به بیمارستان رفتم. چند روز است که چیزی نخورده ایم. چند ماه است که کتاب پیش اوست ولی هنوز آن را نخوانده است. در چند روز گذشته حالش خوب بوده است. شنیدم که شما هنوز نمایشنامه را ننوشته اید. چه بارانی قشنگی! آن را از کجا خریده اید؟